دریای عفاف و گوهر گنج حیاست، در دریای عفاف و گوهر گنج حیاست. عفتش یاد از حیای مریم عذرا کند، توسن طبعم ز شورش صد نوا دارد به دل، مرغ بی پر چون سفر بر عرصه عنقا کند. دختر صدیق اکبر در حیا و عفتش، او که نقش مادری اندر جهان ایفا کند. در صداقت چون پدر صدیقه کبرا بود، در عبادت مو به مو احکام حق اجرا کند. در دریای عفاف و گوهر گنج حیاست، در دریای عفاف و گوهر گنج حیاست. عفتش یاد از حیای مریم عذرا کند. عایشه روشنگر چشم رسول الله بود، عایشه روشنگر چشم رسول الله بود. حافظ قرآن پاک و هم حدیث القا کند. او نشان فقه و دانش قطب اقیانوس علم، کی مقامی این چنین زن در جهان پیدا کند. هدیه کرد او را به پیغمبر خدای مهربان، هدیه کرد او را به پیغمبر خدای مهربان، تا محمد را برای مسلمین معنا کند. مدح این مادر میان سوره نور آمده، منشأ پاکی او را خالق مولا کند. سوره ای کز نور او دلها سراسر نور شد، کیست و آن کو سوره و آیات را حاشا کند. هر که دارد اعتراض از بهر ام المؤمنین، هر که دارد اعتراض از بهر ام المؤمنین، سوره و آیات او را لعن و هم رسوا کند. 100,000 جان فرزندان فدای عایشه، 100,000 جان فرزندان فدای عایشه. نام زیبایش میان سینه ها مأوا کند.